دوستا و قوما گل سلام. یک قوما میسیج کده میسیج از ناکست دو حصه داره. ما منی ویزی ویدیو کست یک حصه زور کوار منم. اونا د میسیج خو یک سوال پرسان کردن و نظر از من خواستن. سوال از نه چرکی نوعیت اجتماعی است و برای از مو اهم است. البته ما ایره از پیشم کوار کردم، لیکن ما باز کست از یک مختلف انگل کست و جواب از نار کست ما میدم. خب سوال از نه است که مگه مو بسیار در معامله اشتراک است. مو بسیار یک بد تجربه داره مردم از مو کسته و او برای مثال کسته یک مثالی از رگی میزنه. مگه مو که ریزه بودی از ریزگی هی کسته مو همی گبرم میشنیدی که زن شریک میته نشونه لیکن تو کاروبار شریک کسته نشنی. دیگه این مثلا کست یک اکستریم را کست منی از را کست نشان میده. یعنی مثلا کست خود ایر کس تصورت نمیتونه که ناموس خور قدگو کست دیگه شریک کنه. و یعنی مطلب مگه اگر دیگه وقتی که تو نمیتونه دزور شریک شنی، مطلب کاربار اگر شریک کدو از او قدم بدتر است. دیگه مطلبی نشانی چیز را کست نشون میده که یعنی مطلب منی معاشره از را کست، منی فرهنگی که از را داره یا منی اجتماعی از را که است، منی از او شراکت داری خاص طور پر منی کاروبار بسیار کست یک ناپسندیده چیز کست حساب میشه. دیگه یک کست بنیاد چی دبلی تجربات زمان کست تفصیل چی کست مگم بزرگ گفته که مو زی دور که مو در زندگی منی خب مشاهده از مو تمامی همی است که منی زی دور تو نمیتنی بغیر اشتراک منی کاروبار کست دیگه تو کست کامیاب شنی. یعنی شما مثلا کست انگلیزار شما کست مثال شدن خالی انگلیزانی اخلا مطلبی کلچر است که بس کامیاب شده پوری دنیا کست در میگره، لیکن چرا که بنیادش انگلیزایش ده دیگه شما خودتون خبر هستین که اینجی کاروبار که شروع میشه اونجا کست د بنیاد چی کست بنیاد کمپانی هایشتم. شما نمیگم که مطلب سولو نیه، یعنی مردم کست د تنها والا آدم کست نمونه هست از والا کست، لیکن اکثری کمپانی هایی که مثلا کست کامیاب میشن اونا کست مشترکه است. یعنی مثلا کست فاوندر از نه کست اونا کو فاوندر داره یا یک بلوک مردم کست یک جای کی میشه امونه. خب دیگه مطلب اگر شما سرچ کنین منی سرچی رو میگم مثلا کست اگر آدمایی که اندیویدوالی مثلا کست یک کمپانی رو بنیاد چمیلی یعنی سولو فاوندر است، فاوندر دارن کست کارباری که آغاز کردن چانس کامیابی از نه کست 2.5 برابر است. لیکن مسئله قد از او کاربارا چیز است صحیح است، مثلا اونا چانس کامیابی از نه 2.5 برابر است، لیکن اونا کست کلو گروت نمیتونه. یعنی مثلا کست اونا کلو پیش رفته نمیتونه و چرا که یعنی الفر مثال کست تو وقتی که یک نفر مثلا بنیاد یک کاروبار میله یا فر مثال بنیاد یک کمپانی کی میله او کست چیکار نکی از پشتی امو سیفست والا کست مورموش که مطلب مطمئن است که منچ پیسې از مغرق نموشه یا چانس کامیابی از کست زیاد است. پس او منی از کست زیاد انویشن نی است. یعنی مثلا منی از کست گو نو چیز کست زیادتر کوشش نمونه تلاش کنه چرا که نو چیز خطر است و او چیزا کست گروت شم کست بسیار کست محدود ممنه. پس او کمپانی هایی که مثلا کست ملتیپل کو فاوندر دارن، یعنی یک گلوک مردم که مثلا کست برای جایی که مشترک جور منه چرا که منی از مختلف ټیلنت ها مای مختلف ریسورسز مای مختلف چیزا کست مای بعضیا خود تو کست چانسی مطلب یک بزنس مطلب چطور کست اسکیل نه دیگه مطلب اسکیل مطلب شست چطور پیلام شه چطور کست کلان شه یک مثلا کست او دایورسیفای میتونه نه مثلا دایورسیفای مثلا صرف ده حد یک بزنس نه اونا منی مختلف جایا کست رفته میتونه مختلف دیگه کست اونا اینوویت میتونه. اینوویت مثلا کست یک نو چیز کست نو چیزا کست آورده میتونه. سیوم او منی مانیفکتچرینگ یا منی کلان اسکیل چیزا کست او کست برای آماده میتونه. بس امزو خاطر بس چرا که اون مختلف ټیلنت میخوای نه مثلا که تو کار شروع منی خودشون خبر هستین که دیزاین یک چیز است، مانیفکتچرینگ یک چیز است، مارکتینگ یک چیز است، منیج کدوش یک چیز است. خود تو که هر کدام از نک است خود تو اکسپرتیز و چیزا میخوای و از بعد مردمایی که از بعد میخوای منی از نه اینوست که کنه اونا که مو ونچر والا کپیتالیست که میگه مثلا اونا که میخوای منی از دابین نختا اونا که است پریفر نه که یک کمپانی ره منیش پیسې خپل نختن که اونا از یک فاوندر که زیاد داشته باشه. یعنی مطلب بنیاد زور که از یک آدم که زیاد آدم داشته باشه چیکار میشه که است قابل بروسه چیز میشه مگه تو خینه چند نفر کس نه یک جای کیشتن اینا که است تیم ورک کردن و این تیم که است مطلب میدان نشدن شروعش خود خبر چند چیزی مثلا چند نفر یک جای کی میشه مثلا که است چانسی ناکامی زو که است هم است وجهش است که مردم امنی اختلاف نداره.
در بنیاد اختلاف میشه مردم که است شخصیتایش خود یک دیگه میشنمونه ایدیاش خود یک دیگه میشنمونه وسایل ریسورسش یک دیگه شنمونه بعضیایش که است مگر ما که است باید چیزا باشم مثلا که است زیاد مثلا مگر نه ما که است هی باس باشم کبھی دیگه خودشون خبر است تمام زی این منی پوری دنیا است این حصه هیومن نیچر است بس این حل شه مسئله که ما پیش از اینکه حل شه بگم ما که است اول چرک سوال درباره معاشره حاضر است ما که است اول واپس طرف معاشره حاضر ما این بزمو که است واپس طرف از اینکه است ریترن منی دیگه ما مثلا بس خاطر زوی مثال دادم تا که مثلا که است شما بریز مو که است یک چیز که است واضح شونه نه که مثلا مو چر گبی اشتراک منی کاربار میزنی الان کی آزرگو که است منی حصه ثقافت از مو یا فرهنگ از مو که است خلاف از است که مگه نه شما که است باید اشتراکی که است کار نکنین ما خالی مور میخواستم بنیاد کنم که تو کن شما مثلا که است گرد ورد آزرگو که مثلا که است کاربار من زیادتر شی بنیادش که است یک نفری است و تو تمامیش که است ریزه کاربار است پس این ریزه کاربار که است دور از مو یا خو پیلاو شده نمیتونه و دیگه مقابله کردن نمیتونه مثلا اگر تبالی خوب مثلا نماده منی علاقه حاضر یک دفعه کی کټه کمپنیا باینر تمام شد دیسپای شرکت جمع اموتر که مطلب تجرباتی که مثلا که شما منی مغربی ملک وایی مادنی است دیگه مثلا ما صرف از خاطر زوی گبار میزد که مطلب شمور بوگی که مطلب پیشگاهی مثلا تیار باشین این دور مادنی است شما که از که تو تا کدن نمیتونه خب اینالی ما اینا نظر از مر خواسته که مثلا که است آزرگو چری درست یک خدا نزدیک است مثال شد که مثالی فرهنگ است لیکن علاوه قبض دو بیل که ما مثلا که است یک چیز دیگه که است برایشون که است بگم اینالی ما ریزه کی بودی مثلا که است ماه محرم را که است ما شما مثال المو ریزه کی بودی شما خود چم خبر استین که از هفت محرم یال مطلب گاب رو بدم شد دو روز مو نرمالی که است 6 یا 7 محرم رو بدم شد 6 7 محرم که است علم برا و علما که است خودون چم خبر این مردم که است نظر داشتن علما مردم علم میره شما خبرن دیگه چه دار علم میره د خانه خو بس مردم که است د صورت جلوس موری تو ده خانه که است بس اونج برایشون نظر صرف منو شما کم ریزه ماتم بنین نظر خورده بس علم را که است گرفته پس علمار جمع منین که است د امام بارک است ما علمو ریزه کی مو بودی ما گبی مریبا در کست میزنم مو که ریزه بودی یقین کو مو کست اول نه 5-6 خانه چرک مو ریزه بودی دیگه 5-6 خانه مور کست چیز بلاو نمشد دیگه خاص طور پر اگر دو جای کست گو بریانی چیزا مو شد یا مثلا کست گو اگر فرض مثلا شوروا مو بود مور گو کابی شوروا کست ملاو اگر شربت مو بود شاید مور شربت ملاو شد دیگه او خاص طور پر اگر بریانی مو بود نه مور خو منی 5-6 خانه کست ملاو نمشد بس دیگه که است امو کلانا که است اول منا که است مو خورد بس دیوم که است بس امو کلانا که است منی دیگه خو منی اند ولای قدیری خو که دیامنی پلاستیک که است ان کانو بس منای که مثلا اگر تو بچای ریزه که است اگر گو برار کلان داشت گو چیز قچ داشت بس بریزو یا بابیش قچ و دی گو نظر که است کشم کت پالیزو که است میور یعنی ما چری مثال شمور درو میدم مثال از خاطر زی میدم که مای محرم شما خود شما خبر هستین که پورا سبق هی برای قربانی است دیگه مثلا من خاندان اهل بیت را که شما درو ذکر شرمونین دیگه منی زو که است شما تو کنه مگه از او حبیب ابن مظاهری که مثلا که است باقول است تا علی اصغری که مثلا که است طفل چند ماهه است تمامش قربانی میده منی زو زنم قربانی میده مردم قربانی میده جوانم قربانی میده اولاد ریزم قربانی میده باقولم که است قربانی میده دیگه تو خو مثلا شما مای قربانی است نه مطلب پیغام و جذبه و تمام چیزی که است بله مظلومیت امام که است شما چیزی شمونین لیکن منیم زو دیگه وقتی که جلوس برو بدرم شیخ اول بعد میشنه که مثلا که است یار یعنی اولتای ریزه امنا که است گوشنه امنا که است معصوم امنا که است نادانه دیگه که است باید که است اول منار که است ملاوش نه مثلا تو کمزور و پیمانده و چیزر که است بس کلانخ مطلب انرژی ته توان تو خزمو که است اپوزیت است وس خاطر چیز است ما از خاطر زو مثال دادم که ای که است نشانی از یک معاشره نشون میده که او که است سلف سروینگ است یعنی مثلا که است مو یک منی گو تر معاشره میشنه معاشره از را که است که تو صرف دغه می سروایول از خود خواسته تو صرف مفاد از خود خطونه تو صرف شخصی چیزی از خود خطونه دغه مزونی است که مثلا که است از خاطر است دیگه مردم که است چقدر میتونه د عذاب شونه یا مثلا که است ما مثلا میگم یار مثلا کار از مشونه
دیگه مثلا که یا مر دیگه ما د غم شی نیستم که مثلا پس پشت از ما که مثلا چقدر مردم دیگه تاوان میشه یا مثلا دیگه مردم رو که ما بریزو که چقدر مشکلات پیدا میاد چقدر چیزا نه ما مثلا که صرف مو کار از خود خورتو منیم و چیزی از خود مطلب سلف سروینگ دیگه همین مسئله از ما حل شونه مزدغم شینی که مثلا که برای دیگه که ما چی مشکلات جور منیم مثلا مو دیگه چیزا منی دیگه می مای محرم که مثال شمیستن که مثلا کوریزم که پرشونه ما دیگه دغم شینیم پس پشت که ولاتای ریزه د گرمی گشتن یا مثلا تشنه هستن یا مثلا گوشنه هستن یا چیز هستن ما دغم زنیم ما مت خالی کوریزم که پر شد ما کوریند ولایم پرشنه از ما برارم یا خوارم یا مثلا که امزیاله که شونه مثلا که مای محرم خب و دویم بعضم حصه مای محرم وقت مثلا مو ریزه بدی ما خو سر مو خلاص نمیشد دیگه من جلوس که یک دفعه ما قریب دفعه نفس مکسته فول بند شده چرا مو خلاص خبر نبود دیگه مطلب جلوس که پیش مره دیگه مم که انت پیش مرفتم شروع جلوس که است یک دفعه تو اون کی او قدر تخته او قدر پرشر کی جلوس خروج است از پس پشت دیگه مردم که درو زیر زدری که مثلا که استونا درو پیش بر الخطوخی کټه کی آدم کی کلان است خو قط بلا خو نفس کشته متن تو ګر اولاد ریزه است د غول ای روی تو د جان یک آدم دیگه پس دیگه آدم از پس پشت ترکست زیر کدری دیگه ما که از منی جلوس گورنگ خود خور یک طرف کسته برو بدر کدم بزم مو الله که باوجود مزوریزگی کسته دیگه تو د زین انسان کسته ما نه مگیار مستم تو برای چیز برای جلوس ماده همین روز دیگه مردمار تو اونی که مثلا کسته پای لو جماعتن مردمار روشنی که بس بلی سرخ کسته کان دختن غمگین دیگه مثلا کسته تو کاردی میزنی مثلا کسته پشت خون کسته منی لیکن نه د غم نظم است نه د غم زیست که آره من جولاتای ریزه است یا فر مثال اگه آدم باکول است نه ما بس زیر منم از ما کست باید پیش برم کجا موری خمیرم خو مطلب شما کست سوال کن بس برای چیز مادین خودم خو مطلب سوال کن تو مطلب ما مقصد که بس ما چیز است که او یک حصه فرهنگ از ماست که مو بغیر از که سوچ کنی ما مطلب کس بلیم نمونم ما مطلب این جنرال تمام از ماست ما منی از شامل استم شمایی که گوش منی نماست تمامی مو زن مرد تمامی از مو کست چرا یه حصه فرهنگ مو یه خوی مو یه کس در دازرگی مثال نمیگه خویی که در شیر در آید ز مرگ برآید مو تمام مو میترسته مو خالی صرف ده حدی از خودون کس سوچنی و این می کس تمام کلانترین وجه است که مو نمیتونی گو چیز رکست یک جایکیش نه گو چیز جور کنی مطلب یک چیز خوب چرا این مطلب شده وجهشی در نظر از ما مستند که استنال خو گفتوش ما یک دو دن مثال برایشم دادم و ما از خاطری مذهبی مثال ما از خاطر زو ندادم که خدا نخواسته ما که خلافی مای محرم باشم یا فر مثال ما خلافی عذاب باشم یا خلاف نظر باشم نه مثال ما از خاطر زدم تو یک مذهب یک بوتر چیز است که تو یار مو جای تو مطلب مردماروش که دیگه مای محرم مردم از وقت خو تیر است از پیسه کسته تیر است دیگه تو کنو یا زک بلوک چیزای کستم مردم تیر میشه دیگه وقت خو میده تا چیز فری کار نه مای محرم که تو خو پیسه گرفته خو گو کار نه بلکه پیسه خرج کردم و وقت خرج کردم مستن بریم زیاد لیکن باوجود دمزو ماحولم که است تو مو صرف خود خورتونی ما بیرسم ما بخورم لازم که است بیرسه دیگه قدش ار کار شد بلای دیگه نال که است خب ای چطور موشه مثلا که است ای چطور کلچر از کجا آمد دیگه ای کلچر از کجا آمد ای زمان ما که وقتی یک قومی که شکست خورده باشه یک قومی که شکست بخوره از تمام کلانترین مسئله برای نفسیات از او که است ای موشه که هر کس میگه یار ما زنده باشم دبری زنده مندوی از خود که است تو دغمی کس نی مثلا اگر تو دگو حالاتی که فرمسال خدا نخواسته گوجه خانه در بخوره یا گو فرمسال گوجه جنگ باشه یا گو جایی که مثلا جان د خطر باشه تو تمام چیز زیادتر تو میگه اول ما جان خود کسته بچاو کنم سیم سیچویشن کسته قد ازرش ده ازره کسته ما خوش ندارم که گبر بگم لیکن ما بار کسته ریمایندر میدم چرا که یک بلو قوما که مطلب کم که آسوده میشه چیزا کسته زیاد چی مور مو یک قوم شکست خورده است و یک قوم است که در حالت زوال است و زو کسته مو درو برو بدر و همزو خاطر هر کس صرف دغه مزیست که ما زنده بمونم بس سروایول از خود کسته صرف ده حدی از خود کسته تو منی بس همزو خاطر مو کسته کلان پیکچر کسته مو دن نمیتنی این خاصیت یک قوم است یا دیگه نال مثلا کسته صرف ده حد ازرم نیست نال مثلا کسته شما دیگه قومای شکست خوردن خو ما دیگه قومای دور نمیگم ما شما کسته می مثالی گرد برچ موردن شما زیاد مثال کسته
قدمزی پاکستان کسته خو زیادی مردم از مو از کویتا والا کسته زیادتر قد مردم پاکستانی کسته فامیلیار است. حال شما تو کنستان کلان شکایت مردم چیز است مگه یار خانیخ کی جور نه ام تړار کسته مایره ام تړار کسته فول پیش مایره نیم سړګر کسته ام تړار میگره دیگه مثلا کسته دیا فرم سال د کیس از رگو مگه بلی شیله کسته مثلا کسته مردم کسته قبضانه مثلا ما خانیخ کسته دغه مزونی که مثلا روډ تنگ مشه مثلا گلی تنگ مشه مثلا گلی کسته بند مشه یا مثال شندین که مگه یار خالی مو کچری خور کسته برو بدرنه دونه گلی من دخته یا د پالوی چیزی کسته من دخته تو مثلا کسته کچری زمانی خانیخ برو بدرنه لیکن تو برای پوری محله یا مثلا برای دیگه پوری چیزا کسته مثال شما همیشه شما میگی مثال شندین مردم شکایت مگه یار شما کسته منی نالی مردم کسته پلاستیک من دخته یا فرم مثال چیزا من دخته از منی خانی خود کچری برو بدرنه مثلا کسته دمنی نالی من دخته نالی کسته بن شاوش کسته برو کسته با یا فر مثال کسته تو میخوای گوجه کی تو پارک کنی مثلا تو گاڑی رو موبری روی دکان کسته بند الان که مثلا تو گوجایی برابر میتنه که رای مردم کسته بند نشنه نه مثلا ما کسته رایز من نزدیک شنه ما کسته جلدی شنم ما کسته دیگه دبلای ما دیگه نالی مطلب ما اگر از پشت زی برم شما مطلب هزارا دارم زیاده کسته مثال دادم ایتن لیکن تمامی زو کسته چیز رو کسته شما رو نشون میده تمامی میر نشون میده که هر مو صرف دغم از خود خی مثلا دغم خانه خستم مسئله از محل شونه مسئله خانه از محل شونه د بلایم که مطلب د محله چی کار میشه د بلایم که مثلا کسته قد مردم کسته چی کار میشه د بلایم که مثلا کسته د لیول ملک کسته چی کار میشه خو من ما یک مثال کسته زینجی بدم دیگه من مثلا مو برای کلینیکال که رفتم در اسپیتال دیگه خود خبر اسپیتال کسته خود مختلف سیکشن داره نه فرم مثال یک جای تو برای پارکینگ که ما یک جای است که مخصوص است برای معذور آدم یک جای است که مثلا تو صرف برای امرجنسی یعنی که مثلا تو میگی دیگه کسی اینج پارک نمیتونه صرف برای امرجنسی چرکین امبولانس ما و غیره کسته یک جای کسته برای معذور است بس یک جای کسته برای ویزیترز است منایی که مثلا کسته ناجور دارن بس یک ایریا است که مثلا کسته تو برای کارگرا در مو آدمایی که مثلا کسته دمونج کار دیگه نال مو آمادم مثلا کسته گاڑی خمادم دمنی امزو ایریه کی مثلا کسته جای کارگری است پارک کدم لیکن د شروعش کسته مثلا کسته تو پارک نه چرک مو گام ای سوبی گام ای دیگه تبال قز مردم رشنه مادم شروع کسته ولنه چیزش کدم التون مو انستراکتور از مو کی بود او کسته بردت فول د اخری کسته پارک او کسته از دور مرا ما دوش کد گفتوخ مثلا تو غلط نکده مثلا کسته تو د جای ویزیترز هم خو یک گلوک مردم ما پارک نه دیگه اونایی که چیزای چرک را نزدیک میشه دیگه چی قز نزدیک میشه تو یک منیت هم الله نمیشه دیگه یک منیت هم کسته دو غول فرق نمایه لیکن برای امزو یک منیت هم کنوینینس باز مردم کسته د جای ویزیترز کسته مو بر پارک نه گاڑی کسته به هر حال دیگه او گفت نال توخ کو مثلا ما که منی از مو متم مره که اونجوش کد متم مات گفت و توخ متم یک میزم تو قارتونه نه چرک مثلا تو د انجینه من دیگه چیزی از مو خبر نیه مطلب از تردیشنی ایری از مرکز ایریا من مطلب جای کار از مرکز تو تردیشن خبر نی دیگه مگه موچ کار نی که مثلا اگر مو صبح که آماده مو کست اول مبری خود دور جای کست استادنی دور چرک مو گام آده لیت نشده چرک تاکه اونایی که دیگه که مایی که بلیز نه دیر میشه اونایی که پاستر مایه بلیز نه دیر نشنه اونا مثلا نزدیک اگر پارک کنه خود خبر که یگو کست اولاد داره یگو کست میتونه گاڑیش هوایش کم باشه یگو لیت از خواب بیدار شده باشه یگو مثال شده باشه مثلا اونایی که پس آمدن اونا کست چیزا کنه تو مطلب یک منیت از خود کست لیت منه مثلا بریزی که مثلا اگر کوورکرش که مایه همکارش که مایه و مثلا کست بریزو کست مثلا کست جای بومنه و مطلب کست نزدیکتر چیزش نه دیگه مثلا ما خالی درو چیز میگم یک طرز سوچ کستم یک طرز فکر مثلا کستم میگم برای چیزا کستم دیگه مثلا کسته از مو خو مای محرم خو بور مثلا کسته شما معامله زیارات را کسته شما توقن حال شما خو زیارات امام رضا کسته وش کردن زیارت ما خو ویدیوش کردم ما خودم خو نرفتم و حتی کسته شما مکه را کسته وش کردن کعبه را کسته مسلمانان روش کردن چطور مطلب زن و مرد کسته و یک دیگه خور تختانه بله سر یک دیگه کسته بال مورمونچ کسته مریزو خبر زن است باکول است گو حتی میتونه گو ناجوری داشته باشه مسئله دل داشته باشه بلد پرشرش کسته بال باشه شوگر مسئله داشته باشه اگر نوا وقتی مسائل کسته مردم برای زیارت مور یا برای چیزا کسته مور دیگه مردم نه اونجی مثلا کس هر کس که زور داشت هر کس که مثلا قچ دراز بود زور داشت جان داشت سالم بود اما دیگه د زور
چقی که در پیش که ما برم که است اول زیارت کنم اول که است ما مطلب در بیشت برم از بعد مردما در بلایم که گر مردما که است در جهنم که است رفت. به هر حال مطلب این نشانی چیز است در نظر از ما که است نشانی شکست خورده قوم است. دیا او جایی که مثلا وسایل ریسورسز کم باشه هر کس میگه یار ما که است یک سخت کامپیتیشن دیگه ما مثلا که است اول ما که است برسم ما باید سر دیگه جدید کنم اگر نشنه دیگه علی شما خو پاکستانی اره دیگه ویدیوش هم که است شما وش کردین که یگو جایی که است که برای نان خورده میشه حتی که ویدیوهای شما ولی سوشال وش من که وکیلا که مثلا که است محفلای وکیلار شما وش کرده باشین که امو اس که کانفرنس ختم شد موقع نان خورده و ماه مطلب شاید منی آزرگوی نی چیز نیه مطلب منی پنجابی که است شاید زیادتر باشه دیگه اس که ختم شد دیگه مردم قدم جو کوڑ پتلونی سیاه خو تای مای که است زده کالاش خوب چیزه لیکن قدم زو که است مای تو که بلی نان دبل نان دیگه مو غوریر بالن یا دستاخ که است انتر بندل کده که است نان مخورن یا بعد از سیاسی پارتیا که است شاید شما وش کده باشین که فکی مو جلوس ختم شد برای نان خوردو که اعلان مردم که دبل نم پورا دیگار بلی سری دیخنه یا قدی دیخ مشتکرین لغت کرینه کاسه کرینه دیگه یک د جایزی که نان یک بلوگی یو خص مردم نان نمخور که خص تای پای که است مشه دیگه شما که است من سیاسی پارتی اوش کدن شما که است استودنت ها اوش کدن شما که است وکیلار شما اوش کده باشین دیگه تو کو سیاسی پارتیا خوی هم مثلا که است دایرکشن یک قوم را که است مبره استودنت هی که است مستقبل یک قوم است وکیلا هی که است باید طرفدار قانون و ضابطه و اصول که است کنه آدمای مومن هی که است مثلا که است قربانی میده دیگه مثلا که است چیزا نه دیگه مطلب شمور ما از مذهبیش گفتم از غیر مذهبیش گفتم تمامیش که است نشانی تمام چیز مونه که مثلا میگه یار ما خاندان ما مو که بچا بودی بس مو که است دغمی دیگه که است نیست بس دیگه این مطابق از ساده که است چیزا نیه مثلا که است یک ساده هم نیه که است که ما جور کردم لیکن ما خاص صرف برای شما که است میخواستم بگم که یک کلان وجه شمی هستم. خب شما که است یار بگن همکاری تا نیست که مثلا که است صرف یکو جدید چیز باشه مثلا که است شما بگن یار خوی کمپانی خو مثلا جدید است دیگه از پیش پر قوما مثلا که است میتر بودن تمامیش که است دیگه ما برای زو یک مثالی که مثلا که است ما برای زی بگم که یار نه هر جایی که انسانا کوآپریت کردن انسانا از گاز آگاه کردن می خص شما که مثلا اوش کردن که انسانا که است چیزا جور کردن مثلا که است تهذیب که است جور کردن شهر جور کردن ملک جور کردن تهذیب جور کردن هر جایی که انسانا که است همکاری کردن اونا که است کامیاب بوده بیل ما از قبایل مثال شمار بدم از گاز زمانه مثلا که است شما اگر توقن که انسان که است کونه زم اثر بیلی تر بگم ده ای تر شاید که است مناسب تر باشه که اگر انسان که است اثر دیگه جانورا که است اثر دیگه جاندارا که است نسبتا زور شده از خاطر زی زور نشده که فرض مثال که است اون از لحاظ جسمانی طاقتور بوده صرف از خاطر زی بوده که انسان که است مغز خور استعمال کردن همکاری کردن مغز انسان امیر گفته که شما که است مشترکه اگر همکاری کنین شما که است میتونین طاقتور جاندار رم که است بلیش زور شنه شما خودتون خبرین مو که است شیر می که است بادشاہ جنگل است ما برای عامه دیگه ساده زبان میخوایم که است کنم دیگه امیر شما تمامی شما گنیر شیر که است بادشاہ جنگل است صحیح دیگه شاید شما که است ویدیو شاید شما تو که داش داکومنتری تو که باش اگر نکردین ما شما چیزا منو که مثلا داکومنتری بی سی است یا فرض مثال شما صرف امیر گوگل کن بگین که مین ورسز لاین که است شما کنین شما که است نشون میده که قبایلی چیزر که است قبایلی افریقایی که است نشون میده مریضو که است اونا چیکار نکی مثلا که است یک 3 نفر یا 4 5 نفر که است د دستش که است نیزه هم بنیادی چیز که است ساده کالا در که است نشانی چیز میده نشانی زو دور میده که انسان هانترز گیدرر بوده دیگه او زمان که انسان تبال کشتکاری نکرده تبال دیهات جور نکرده تبال شهر جور نکرده هانتر گیدرر دیگه دینوان یک مدرن مثال شکست از دور که است تو اونا اگو هتیار چیز نه در یک چیز درن د دستش که است نیزه هستن 4-5 نفر که است یا 3 نفر که است مختلف ویدیو که است اونجا است تو مثلا که است شیر که گودنه کټه جانور فر مثال گودنه گور که مثلا که شکار منه دیگه یا گو اور که شکار منن بزینا که است د تاک ششتن
ده تاک ششتن یال دیگه تو خونجی شیر خو یک پرو گروپ شما دانستن که 5-6 دانه شیر است درو که کوشنک دانه گورو بخوره فرم سالک دانه اور بخوره اینار تو خو ناکست مور بلی شیرا کست استسی قدم زونه زیخ چن نفری بلی شیرم زی الامور بس تو شیرا کست توتانه توتا اوتر توتانه من کی بوره شیرم کست چالش من مثلا کرشمو کست تو خد واشن لیکن ناقد نیزه بلیش موره بس نزدیکی گاو کی میرسه جلدی هم ران چر کست کټنه یک دودن ران چ بس بلیش انیخ کست گوشت چر کده مطلب بهترین سیش دیگه بهترین سی گوشتی گوره یا اور کست کټنن جلدی قچا خو بلیش انیخ کده است پس بال شده مور از باز شیرام یم باقی مانده گور کست مخره تو خنالی اگر اینا کی مثلا اگر یک دنه زو باشه خور شیر مخره دیگه هم یک دنه انسان کست بور لیکن تو خنا کست کی 3-4 نفر یا 5 نفر کی مشه حتی کی شکار شیر از دانی شیر از دانی یک دنم شیر نه از گروپی شیر کست یک فامیلی شیر کست که مثلا این یک دنه نرشی چه دنه مادیش کست قچ یک جای کست دیگه این نظر از ما کست بسیار خوب مثال است که مثلا اگر تو بخوای چیزا کنی انسانا که مثلا کست همکاری که منا اونا کست تو چقدر کست منیزو میتونه کنی دیگه بعضمو دوباره کست مو نالی مو دوباره کست واپس بلیم زو گبی کاروبار والا کست بای تو خنالی مو کست مردم از مو کست چرا مو مثلا کست کټه بزنس نمیتونه چر کټه کاروبار کست نمیتونه خو مثلا معلوم داره مثلا کست معامله تحفظ نه انا مثلا کست توم گزمنی جای کست مو برو بدرنمش لیکن حقیقت است که د دور از مو تو د خانی خشته هی کست میتونه تو د افسه خشته میتونه خوش مو خودم خبر یک بلوگ بزنس های کست آنلاین دیگه خود تو لازمی نیست که تو زلمدار رو برو بدرشنی یا پر مثال زرتان برو بدرشنی لیکن منیز نه کست چیز میخوای بلیزو کست تو میخوای که تو باید افیشینت باشی از دیگه کده مور اینوویتیو باشی سر دیگه که تو زیاد تخلیقی باشی یگو نو چیز یگو نو حل یگو نو سولوشن داشته باشی تو بهتنی و دایورسفای کنی مشترکه کست تو کار کنی حوصله کنی شروع مثلا کست هر کاری که تو منی مردوان تو نوتیس نمونه دیگه تو رسیسته تو تایم میگیره که بریزو کست تو رسیسته نوتیس کنه و یک کست تو تانا نمیتونه تو کست باید کست د صورتی همکاری کست باید منیزی کست کنی خب دوستا در نظر از ما کست ما شاید پیغام کست رسنده تنسته باشم که مثلا کست فیوچری کاربار از پیشم کست ما گفتم میسته که مثلا کست مو مشترکه کار کنی لیکن اگر مو امیتر تانا بومنی یقین کو امی کی استنا میم تمام شي مثلا صحیح مو مثلا تر سوچ من کار ما صرف ذات از خود کست باشم ما مثلا کست دغم دیگه کست ما نیستم دیگه اینال مثلا کست ما کی بیلی تر بگم تو اگر فر مثال میخوای منی بازار موری منی گو دکان موری نه فر مثال اگر تو میخوای گو چیز بخری امون د کویتر تو برتو تو میخوای گو چیز بخری گو چیز کم گران قیمت بخری تو چیکار نه تو مورزی دکان قیمت پرسان است دیگه دکان قیمت پرسان دیگه دکان قیمت پرسان دیگه دکان قیمت پرسان سامانای شرکت تو منی نه صرف قیمت کست تو منی چند نه دکان تو کست مور تو منی تو سامان کستم تو منی خو بس تو که د کدام دکان استمام مر خوب قیمت میده و خوب مال کست میده ارجه که متردد تو کستم از دکان کستم سامان میخری می درسته یعنی است خب مطلب این طور چیز نشون میده مثلا کست که امو دکان یا مثلا امو کار کست کامیاب میشه که هم از لحاظ قیمت هم از لحاظ کوالیتی کسته هم سر چیزا کده بس سر دیگه کده که باشه امو کست زور میشه پس دزی دوری که مثلا مو استی اگر مو فرم مثال همو کارار منی که بابی مو مکت امو کاربارارم کدی که بابی مو مکت دمزو طرزم تو ناکست مو کنی دمو طرزی که با کلایم که دیگه مردم کست درو نو نه صرف نو سامانا میرن بهتر طریقه کار میرن بهتر دکانا دارن نمی منیال خود منی خود کویته کست یک بلوک مال کست واس شده دیگه شما خودون شما کست خودشم خبر هستن دیگه بس شما قد ناکست خو بس مقابله نمیتن است شما خامخاز منیز کست برو بدر میتن بس برای ازی که فر مثال شما خوب سرویس بیرین خوب مال بیرین قیمت ارزان باشد شما بغیر ازی که مشترک کاربار کنین نمیتونین چرا که خاطر ذکر چند نفر یک جای که مشه اما بنیادی کار تو سپلایر تو کلان پیمانه گفتی تو خود سپلایر بارگینینگ میتونی تو د کم قیمت کسته کلان پیمانه که تو بخری اسپیش د کم قیمت آورده میتونی بس تو کسته ارزان تر سودا میتونی بس تو خوب سامان کسته گرفته میتونی چرا که مثلا کسته تو چند نفری که مثلا بی گشته میتونی وسایل داری ریسورسز داری که تا د سورس کسته بور ضرورت نشنه که از میدل مین کسته بگیری
و مختلف دماغای مغزاست خامخا مثلا تو میتن سرویس خو بهتر کنی یا پروداکت کست بهتر کنی. به هر حال شما خودشم خبر این چیزا کست نه، لیکن ما صرف یک چیزی که مثلا ما ریزگی نوتیس میکردم ما کست میخوایم دنوان مثال کست شما رو بگم دیگه نال مثلا ما که ریزه بودی اما فیلم که تو مقدر یا فیلم آخرش که خلاص میشد آخرش تو مقدر نامه میماد دلاین نامه میماد دیگه ما من است تو من خوی پرودوسر و دایرکتورز بعضی کستا مثلا کستا نامای اکترها کستا بعضی نامی میوزیشنز است کی سیت جور کده نامی رایترش کستا کی است و غیره و غیره و فول یک چند صفحه ور کستم تر نامه کستا در صورتی چیزا کستا تیر میشه. ما همیشه سوچ میکردم گفتم یار یک فیلم 2-3 घंटा فیلم است یک دراما است من چیزی چیز دیگه خالی اکتر است یک چیز است کامرامین دیگه زیاد تو یک رایتر کستا داشته باشی هیچ قسکلو نامه چه قسکلو مردما یک جایکی کستا مشترکه از تیم کار نه تا که فرم سال یک دراما جور نه فرم سال یک دن فیلم کستا جور نه او کستا بریزم بسیار حیرت انگیز بود تا که مثلا کستا نال مکلان شد نال که ما کلان شد نال که ما دغور تو ما تو که یار باز سریزی که مثلا مشه باز فیلمایی که مشه یک دنه لا رایتر ندارم مثلا کستا یک دنه نویسندم یک دنه نه نویسندم کستا چند دنه نویسنده است چند دنه دایرکتورز است چند دنه میوزیشنز است دیگه بازم زو خاطر ما فهم خو ز خاطر کستا کوالیتیش خوبه تو چند دنه رایتر که مشو بله کاری دیگه تنقید نم گیش سینی نیش انتر کنه و خامخا کارش چند دنه مغز کستا جای کی مشه امور شما کستا دم قابل شی کارا از مور کستا تو کن ازرگو که مثلا دراما جور ازرگو که مثلا کستا فیلم جور یک نفر است تمام کارار کستا یک ملک کارار کست مومنی صرف امو است که یک ترای مو کستا یک چند نموشه دیگه مثلا نمزو خاطرم خب مثلا تو مو یک کامپیت نمیتونه کوالیتی نمیتونه ما مثال یک دراما رو میدم یک مثال یک فیلم رو میدم برای پرو آشنا است تو از رو تو بالا گو کوالیتی والا کسته گو دراما گو فیلم یگو چیزی کسته مو کسته تو پرودوس نتونسته دیگه مثال از خود از بر بگیر تو خنال مثلا یک دن کیمره ما کسته روی درش استاده مشم یگو گب کسته معاملهش میگم تو تمامی کار شرکسته سوچ فکر شر ایده شرم کسته معامله خب بس کسته روی استاده مشی گفتگوشم منی ازی بعد کسته خود او ما خیلی ادیتینگ او خز ندارم صرف هم قصد که دقول شی امیر میندختم در جایزی که مثلا بگم یار بعض دوستای ما گفت که مثلا تو نام تو اینترودیوس نمونی خود خور بزنم صرف یک نام میندختم یا فر مثال بس ما مرد مار نمیگم که یار امیر تو لایک کنو یا فر مثال تو شیر کنو یا فر مثال کسته دیگه چیز کنی همزی یک مثال داره لایک داره شیر داره یگو چیز دیگه مسته دیگه کسته کامنت کنین بس امورم کسته ما صرف منیش کسته در صورت لیکای میلخم از ادیتینگ از ما کسته مقصد است خام ما خو گو کوالیتی کار نمیتونم چرا که ما ای خو کار منیه اصل کار ما خود دیگه چیز است ما صرف من قصد که گوتن که فراغت بودم یگو ایده د ذهنم بود یعنی الان تو خنال تیمای پیشین است که مثلا کم که میگن کمال کف فارغ شدم من کیمری خرم استادم شم بازو واوش نه فلیکر تا دارک میشه استادم شم روی دروش مو کست گپ میزن دیگه ما خو قص تایم سپند نمون که ما بشنم خوب زغور کس خوب دیپ کست بریزی فکر کنم برم خوب دیپ ریسرچ کنم یا مثلا خوب لیکایی کنم یا فر مثلا چند نفر دیگه آدم باش که واد گپ از مر ایده از مر کست تنقید کنه تو فولمو که مثلا گو تایم هم لاو شد یک ایده که مثلا د ذهن تو کم میچور شد مایری کیمرا استادنی روی دروش کسته استادم شی گپ میزنی یک घंटा بعد شو کسته قابل یوتیوب اپلود شده بس یک صبحش کسته قابل فیسبوک کسته خام دیگه این مطلب نمیتونی این مطلب تیم ورک باشه که مثلا کسته تو گو کوالیتی سیس کسته مو برو بدر کن بهرحال دوستا کسته باوجود این لیمیتیشن خو ما مطلب میگم اگر ازو که دیج نکنم مثلا کسته می قزم که مومنی ام قزم کسته چیز است اگر چی مثلا کسته کاست ازی دوله ذاتی از ما کسته بسیار زیاد است مثلا کسته ما که مایم چیزامونم هم بله فایننسیز از ما کسته سرانداز میشه بسیار کسته و هم بله روزمره زندگی ما سرانداز میشه و هم کسته بله خانواده مو کسته که کمیونیکیشن میشه تایم زور کسته مو کسته میگری هم کسته بله خاندو بله ترقی از ما لیکن بازم کسته مو نه یک چیز است که مو کسته باید ضرورت داره ما اگر مو نگی بس دیگه کی بوده دیگه این چرکی میدان خالیه بس مو مجبور میشین دیگه بای کسته بگی بهرحال دوستا کسته تایم شما کسته زاینمون بس مو کسته اواتریک میشه ما مطلب صرف نقص شاید می مین ام پیغام میسته ای که مثلا مو صرف ذات خور گرفته خانیخ کسته مو کسته پیش مبری و مو
دغه مزینی که مثلا کست از کار ازمو از چیزی ازمو می کامیابی ازمو دیگه چه خز مردمای دیگه کست تی پای میشه دیگه یه از خاطر ازی است که مو دمانی سروایوال مود است و از خاطر ازی است که مو یک شکست خورده قوم است از خاطر ازی است که مو یک قوم است که در حد زوال است دیگه ای کست او زمان کست روست میشه که مثلا کست مو از منی زوال برو بدرش اگر مو کامیاب شین اگر مسائل مو حل شین از بعد مو کست از خود مو مسئله سروایوال خود ممکن نباشه از بعد مو سوچ دیگرم کست میتونه تا او زمانه که ما مسئله خودی سروایوال از خودم باشه ما از بروسوش نمیتونم چرا ما خود مد خطرایم خود مد در اون طرف ناکامی ریم یا خود مطلب چیزی است خود لازمی است یخون فطرتن است که ما مطلب اول سوچ از خود خونم اگر ما تبال مسائل خانه حل نتونستم خانه مهی دمنی دنجر است ما سوچ خانه خود لازمی نه خود لازمی است مکسر زیلی از کس بد گفتن نمیتونه که یار تو گفتن نمیتونه یار تو کست خود تو بومر لیکن قوم تو کست چیزش نه خو مطلب یروا منه دیگه مخو هر انسان خیرونی دیگه مخو نرمال انسان است دیگه به هر حال دیگه او زمان میشه که تو قوم تو از منی سروایو از منی شکست برو بدرشنه و او زمان میشه که مثلا تو مشترکه کار کنه مشترکه کار او زمان میشه که تو فرهنگ را بدلی کنه فرهنگ کست تو استیستی میتونه استیستی مردم بفهمی استیستی کست چیزای ذهنیتای مردم چنج کنه و از تمام کلان چیز برای حاضر کسته و معامله ترست است دیگه شما خودشون خبر مثال که می قوم میده مثال چه است که مگه منی حاضر چر که منی سروایوال مود است یک شکست خورده قوم است دیگه اون چی که است هر جایی که مردم مشترکه کی کار مونه هر کس مگه ما سروایوال از ما بزمزو خاطر کست چیکار نه کی قد دیگه کست دوکا میده هر کس که مطلب قچ شراکت والا کی کار مونه قد زو دوکشت دیگه بزمزو خاطر که دوکشته باز مردم کست بروسه نمونه که مثلا کست یک جایی کی کار کنه مشترکه کار کنه یا قدگو کست همکاری کنه دیگه البته مطلب از مو طریق میشه ما شما الریدی قچم خداحافظی که دادم لیکن بیل یک مثالی دیگه هم کست بیدم پیش ازی که مطلب بورم همین مثالی بار رفتار کست شما تو کن همین مردمایی که مثلا بار رفته شما تو کن یک بلوک کیسه اوتر شده که مثلا کست یا خو مردم دایرکت رفتن نه او خو مردم چی سختیا مطلب کست رفتن یا زیر کشتی رفتن یا که سالها در اندونزیا انتظار کرد رفتن یا مثلا هر رنگ که مرتب رفتن او مردمایی که رفتن شیشتن سیتل شدن خو یک عمر خور کست دادن 15 سال خور 20 سال خور کست بیله گوچ جورن بس اونا که فر مثال مور د کویتا مور یا چه زمانن بس خودم چون خبر هستن چای که دختر باشه چای که بچه باشه بس دیگه مردم د عصری استرالیا رفتو منم گفت تمامی مونه لیکن بعض اوقات این جای دوکا شده قد دخترو دوکا شدن قد بچه کست دوکا شدن مردم کست صرف د حد استرالیا که رفتن خودم که رسندن یا د حد یوروپ یا د دیگه ملکای غربی که مثلا تا که خود رسندن جولش که زاو برو بدرشتن و آدمایی که اونا را آوردن قد از ناکست مردم فرار نه قد از ناکست مردم دوکانه قد از ناکست خانه شرکت تیدنن یا فر مثال قچ کی زمانن بزی مردم قد بلی دیگه کس بروسه نمیتونه دیگه یعنی خبره که ما بز نوجوانان خودشون خبر هستن نوجوانا میشنوه دیگه بچاخ چیزا خپورت نمونه مردم قصه نم یار فلانی یار کسته از کویتا آورد این چی کسته دیگه اونا کسته انت قچین تر دوک قچین تر مادام دخترم کده بچم کده دم معامله بزو بروسای مردم کسته میدامش بزمزو خاطر یک گلوک بچاروش نکسته اونا هم مو کسته طرفی غیر دخترور کسته مگه زو کده دختر حاضر بیری کی از کویتا و کش کده بال کده بیری که اونا کسته نقد فرهنگ از نقد کلچر از نه بزون کسته میتن قد دوکا کن اتو کده خطوبر گودن امی دختروی که امین جسته ایشین جسته خودشون خبر هستن که مثلا کسته ژاپنی است یا پر مثال امی ویتنامی است یا پر مثال می مردمایی که مطلب از منی مشرق است نقد کلچر شم خبره فرهنگ شم خبره رنگ خاتون دخترو از رگوری خانه خم مضبوط است و دویم کسته اونا مهنتی خوارکش سلیقه من تمام چیزایی که مثلا کسته دخترو از رگو تمام از کوالیتی در صرف است که هم مذهب تونیه باقی هم مذهب تونی از قوم تونی است دیگه زر لیاز سر دخترو از رگو کده کسته زور دیگه خوی چیزایی دیسکشن هم میشه دیگه آدم خب بلیم خو نمیتونه مردم هرکسته چرکی قد مردم هرکسته دوکا شده دیگه مثلا خالیش مور یک مثالی دیگه هم کسته اینجا دادم که مثلا یک قومی که سروایوال مود باشه انت کارا موشه دیگه بس امزو خاطر برای زی کسته تو باید فرهنگا کسته بدلیش نه و فرهنگ کی بدلی میتونه دیگه فرهنگ یک نفر نمیتونه که مثلا کسته تو استادش نی صرف قد مردم هرکسته بگی این چیز باید کسته دمنه معاشره کسته گفتش نه مردم کسته پڑاوش نه و مردم همکاریاشونه
و همکاری‌ها که است ریزه همکاری‌ها که شونه کامیاب که شونن بازو که است تو میتونی مطلب فرهنگ کلچر بدر کن مطلب سخت کار است لیکن ناشدنی نیست. دوستا که است خیال خبیلین روز اونایی که روز تیم تونن روزشون خوش اونایی که شاو تیم تونن شاوشون خوش. یک جهان تشکر.